بگیر اینو. اونایی که از توتی خوششون میاد این ویدیو رو تا آخر نگاه کنن. قراره بهتون توتی میلیاردی معرفی کنم. باورتون میشه قراره بهتون توتی چند میلیاردی معرفی کنم؟ توتی بدم. توتیای گوگولی مگولی، توتیای بانمک، توتیای زینتی. این توتی خیلی بیادبه. اگه میخوای بدونی چرا تا آخر ویدیو نگاه کن. توتیای خاص، توتی از قاره آفریقا، توتی از قاره فرزمن. تو این ویدیو میخوام خفن ترین توتیای حال حاضر ایران رو بهتون معرفی کنم که قیمتاش اگه بهتون بگم پراتون میریزه. چی شده؟ الو. خیلی مخلصم. اینجا به دنیای پرنده است. پرنده‌ای که از هر کشوری بگی اینجا هست. الان این پرنده واسه کجاه؟ این واسه اینه بد اخلاقه. این واسه یه چیز آفریقا کجا بود؟ آمازون بود. همه جامو این زده. یعنی من از هیچ کی تیزی نخوردم. از این داشت یه بلندی خیلی تیزی خوردم. واسه پیپی کرده. قیمتش چنده؟ این 100 به بالا. این 300 اون 300 200 به بالا. همه نژاد دارن. چقدر خوشگلن. آره. نظرتون چیه بچه‌ها؟ پرنده داشتین تا حالا؟ من نداشتم. جایزی هم داری هنوز؟ تو چی داری؟ من نداشتم. این دیوونه شدم. خیلی با من زد. چی شده داداش؟ بریم برو. چی شده؟ گفتی میخوام تو هوا دم ستاره باشم. گفتی نماره عاشق من برای یه قصه عاشق. گفتم به جون عروسی خدا کرد؟ بله؟ نظر تو چیه مرتضی؟ من تا حالا هم پرنده داشتی تا حالا؟ نه ما نداشتم ولی نصب کرده بودم اگه یه روز بیام ببینم زردن رو نکن. بیا توبی بابا چه کاری بود کردی تو؟ هم گلابی شده. آقا اونم میخوای بزنی. بچه‌ها این کاسکویی که می‌بینید بنده خدا از سوخ بیرون اومده بود، معلول بود. انگشتای پاش مشکل داشت و با سریلانکا از سریلانکا اومده. چی بگی سوتی دادم ای؟ باشه دیگه الان. بعد این بنده خدا آره پاش مشکل داشت. خودم یه شماره کارت میذارم در حد توالتون کمک کنید. آره برو آقا برو برسه. پیپی رو بگیر. این تغذیه بلا چی میگی؟ شستشو بگیر. میری مکه. حریمای مادر بزرگم گفت. من توالت فرنگی میبینم. این که نمیدونم داستان داره. این هم نه دستمال نه یا حول همون بیا بیا تو که ریدی بیا. ماشاءالله. آقا بریم. میخوام بهتون یه توتیایی نشون بدم که قیمتا خیلی باور نکردنی و نیست در ایران و آسیا. میخوام سورپرایزتون کنم. بریم نگاه کنیم بچه‌ها. اینم احساله بابا 4 تا هم رو ما رفت. برو پیدا. دو تا یوبسشو میدیم. بریم آقا. بریم.
آقا خیلی مخلصم آقا دور سرت بگردم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشی. مرسی آقا. خیلی مجموعه خفن و کاملی داری. با بچه‌ها امروز مزاحمت شدیم که این حیونا رو بعضیشو میدونیم چیه، این پرنده‌های خوشگل شما رو بعضیشو اسمشو نمیدونیم. مثلا اون که دستتون رو شروع کنیم اسمش چیه؟ این کواکر یا توتی راهبه. بعد در رنگ بندی های مختلفه. بعد سن اینا سن بلوغشون 2 سال و نیمه یا 1 سال یا 8 ماه. بعد جزء توتی های کلام دارن، صحبت میکنن. اگه آموزش درست ببینن اوکی تایید کرد، اگه آموزش درست ببینن خیلی توتی خوبی هستن و کلام هم تا هر چقدر هم که شما آموزش ببینین یاد میدن. درست. بله. الان این پرنده این توتیه اسمش چیه؟ آمازون پیشونی آبیه یا بلو فرنده. بعد این سن بلوغش هلوش 4 سال و نیمه و یکی از زیباترین توتیایی که وقتی صحبت میکنه پرای دومشو کامل باز میکنه به صورت چتری و اینقدر قدرت کلام بالا داره میتونه اپرا بخونه. اوه ماشاءالله. قیمت اون راهبه چنده؟ این راهبه لوتینو در میاد هلوش 20 تومن. آمازونه در میاد 100 میلیون. 100 میلیون. بله. این توتیا تقریبا خب همه این توتیا رو دیدن دیگه. اسم این توتیا چیه؟ اینا توی ایران معروفن به شاه توتی ولی توتی الکساندره و سن بلوغشون 2 سال و نیمه. قیمتشون هم 20 میلیونه. 20 میلیون. بله. اونم همینه دیگه. بله اون مادهش این نرشه. این توقی که داره نره مادر از هم جدا می‌کنه. این شیطون نژاد چیه؟ این کاکادو مولوکانه و جزء گونه‌های خیلی خاصه و نادر. قیمتش در میاد 300 میلیون و خیلی بازیگوشه، یعنی دوست داره همش شیطنت بکنه و خودتون دیدین دیگه. خیلی خوبه. اینم از همونه دی درسته؟ بله اون ماده است این نه. اگه بیاد رو دستم این میرزاست اون میتو. کجا رفت؟ آها خدمت. به به. اینا کاکادو مولوکان. خیلی جیگرن. یه کاکادو آمبرلا هم داریم کوکو. اینو به من بدین. رفته اونجا. چی شده بگو. ولش کن. و اگه اینطوری شده ولش. سلطان میگم ارزششو نداره به جونت، اصلا به تو نمیخوره. کی بود؟ چی شده بگو. در این لحظه اون ماده این بوده ولی با این ازدواج کرده. ای بابا. در این ناراحتی این داستان داره فرار میکنه. اینه میبینی چی داره فرار میکنه دنباله. من نبودم که مشی آقا احسان بود. داستانش اینه. الان اون میتو خانم همسر ایشون شده کوکو آقا. این دوتا نرن، این ماده است. اون ماده است، این دوتا نرن. این دوتا الان این داره فرار میکنه، قبلا همسر ایشون بوده. این داره فرار میکنه. فرار کرد رفت اتاق میرزا. کجا میری کوکو؟ بیا اینجا. این هم کاکادو آمبرلاست که قیمتش 200 تومنه. 200 میلیون. بله. آمبرلا بودن دلیل تاجشی که باز میکنه مثل چتره، برای همین میگن کاکادو آمبرلا. نگاه کن قشنگ این چی داره فرار میکنه. فرار شد. اینم مستره، توتی ردلوریه، میوه خاره، گرد پر نداره و خیلی توتی خوب و بازیگوشیه. آقا ما میتونیم جلوی تصویر بگیم این چیکار میکنه؟ بله. من یه لحظه اینو داشته باشم، این توتی شما رو از پشت بگیرم، درسته؟ آره. این توتیه یه کار زشتی میکنه، الان میخواد شروع کنه فکر کنم. داره آمادگیشو پیدا میکنه. آره. یکم صبر کنید. شاید باورتون نشه. شد. آقا این ببخشین داره خود ارضایی میکنه. درست میگم؟ بله. نگاه کنی. نه ببخش وایسید جاشو اوکی کنم. آها. روزی چند بار این کارو میکنه؟ 3-4 باری هستی. آره. پسره؟ بله.
این اصلا گرد پر نداره. این توتیا گرد پر دارن ولی توتی لوری گرد پر نداره و برای کسایی که مشکل ریه‌ای دارن خیلی پرنده خوبیه، میتونن تو خونه نگهداری بکنن راحت. همه نژاد این توتی این کارو میکنن؟ نه این الان بر اساس چون که الان سن آماده شده برای جفتگیری و من هنوز مادهشو پیدا نکردم، یکم الان این آماده است و هنوز مادهش پیدا نشده تا تو یکم کمیابه. یعنی اگه اینا تنها باشن همه نژادا این کارو میکنن؟ بله توتی‌ها این داستانو دارن. یه بار دیگه ببینیم شاید یه موضوع دیگه که داره توتی‌ها همجنسگرا هم هستن. بله. بله. بچه دارن میشن از این طریق؟ نه. نرا با نرا هم جفتگیری دارن. بیا بذار ببینیم روی یکی دست جدید این کارو میکنه. شاید باورتون نشه داره فکر کنم آماده سازی میکنه. آخ شروع کرد. از شما حسابی خوشش اومده. خواهم 100 سال خوشش نیاد. نگاه کن چه کاری آخه. نگاه چقدرم طول میکشه. بس دیگه سیسشو نگاه تو رو قرآن. آها آقا پرس شد ببخشید پرسن چرس پرس بله همونطوری که مشاهده بله خدا حفظش کن. نژادش چی بود؟ توتی لوری رد لوری. خیلی خفن. قیمت این چنده؟ این 100 تومن. 100 تومن. چند سالشه؟ این الان 8 سالشه. 8 سالشه. بچه‌ها تو تصویر مشخص نیست، من تقریبا دستام همه جاش تقریبا زخم شده به خاطر اینکه منو نمیشناسن اینا. تربیت شدم واقعا که رو مثلا اوکی مشتی من گفتم که اصلا ولش کن اصلا به تو نمیخوره. اوه ناموسی بود انگار. سلام من سمیه ابراهیمی هستم، محقق و مدرس در زمینه تغذیه توتیسانان، هم بنیانگذار آکادمی قلمرو حیوانات. من وقتی که وارد صنعت توتی ها شدم تغذیه توتی ها خیلی ایراد داشت و تقریبا هیچ رفرنس دقیقی در مورد تغذیه توتی ها وجود نداشت. از هر کدوم از مواد غذایی که میخواستم برای توتی ها استفاده کنم، زمانهایی که میخواستم حالا برای توتی های خودم از اون مواد غذایی استفاده کنم قبلش از همه مواد غذایی تحقیق میکردم حالا توی سایت های مختلف و کامل دربارهشون اطلاعات جمع میکردم و این اطلاعات رو هم به صورت مکتوب در اختیار دانشجوها قرار دادم، هم چه دانشگاه چه کلاس‌های فنی حرفه‌ای که تدریس می‌کردیم، دانشگاه تهران، دانشگاه رازی و دانشگاه مختلفی که تدریس می‌کردیم، تمام اطلاعات رو در اختیار دانشجوها قرار دادم. امیدم هم هستش که هر سال این دانش همراه با خود سلامت توتی‌ها گسترش پیدا کنه و به خاطر اینکه من سلامت توتی‌ها به نظرم یکی از فاکتورهاش تغذیه هست، تغذیه برام از همه چی در نگهداری توتی ها مهمتر بوده، برای همین هم سعی کردم به این داستان بیشتر از هر چیزی توجه کنم. سلام و عرض ادب، احسان مالکپور هستم، هم بنیانگذار آکادمی آموزشی قلمرو حیوانات با 20 سال تجربه و فعالیت در این حوزه. آکادمی آموزشی قلمرو حیوانات تنها آکادمی آموزشی و پرورشی در حوزه پرندگان زینتی در ایرانه. این آکادمی با فعالیت‌های بیش از حد در دانشگاه‌های سراسری و مراکز آموزشی در ایران فعالیت خودش رو شروع کرده. بیش از 2000 دانشجو داشته تا الان در حوزه تکثیر، پرورش، نگهداری، تغذیه و شرایط راه‌اندازی سالن‌های و فارم‌های تکثیر پرورش توتیساران. ما در آکادمی آموزشی قلمرو حیوانات 90% گونه‌های وارد شده ایران رو پرورش میدیم. این گونه از جمله کاکاتوها، ماکاوها، اکلکتوس، توتی خاکستری یا همون کاسکو، گرینچیک، راهب، خورشیدی، ملنگو و گونه های مختلفی که در بازار و مارکت ایران وجود داره.
این آکادمی با مجموعه های زیادی فعالیت کرد، از جمله سازمان فنی حرفی، دانشگاه‌های دولتی، جهاد کشاورزی، نظام مهندسی و ارگان‌های دیگه. اگر شما دنبال این هستین که تکثیر و پرورش پرندگان زینتی رو یاد بگیرین و میخوایم وارد این حوزه بشین، میتونید از مشاوره رایگان ما استفاده بکنید. اپوش بیا. بابا جون تو میزنه. باش. من نمیترسم، تو مطمئنی نمیزنه؟ میزنه؟ ولش کن. با هم خب همینجا صحبت میکنیم. بله آقای احسان عزیز، بالاخره ما تونستیم این پرنده جانم مشتی ولی یکم خودخواه و از قفسش بکشیم بیرون. جانم واقعا مشتیه، چون قیمتش چنده الان تو بازار؟ 1.5 میلیارد. 1 میلیارد و 500 قیمتشه و اینکه یکی از نامیاشون 137 سالشه که توی کتاب گینس ثبت شده. بله. 3 نسل خانواده بوده. از مادر بزرگی رسیده بهشون. آقا احسان 1 میلیارد و نیم؟ 1 میلیارد. یعنی یه 207 یه کویک دیگه. بله دیگه. خیلی خفنه. ارزششو داره آقا، حیوان بازی جیگر میخواد و عشق. بقیه‌اش بهونه است. دقیقاً. الان نژاد این چیه؟ این ماکائو اسکالت نیکاراگوئه است. یعنی خالص ترین ماکائو اسکالته که پشتش کاملا زرد رنگه و خالصی کامل داره. اگر فیلم افسوس پشتش بگیری می‌بینید زردی پشت و آبیش نه بر رنگ سبز داشته باشه. رنگ سبز داشته باشه اسکالت نیکاراگوئه محسوب نمیشه. آقا احسان من این نژاد رو توی کارتون اون دزدان دریایی بود چی بود؟ پیلا آفرین. آره خیلی خوشگله. از بچگی دوست داشتم یه دونه از اینا داشته باشم. من موز میتونم بهشون بدم؟ بله بله. مرسی متشکرم. موز دوست داری؟ آره بیا. نوش جون. چی میخوره آقا احسانی؟ ماکادمیا بهش میدیم، پاپایا بهش میدیم میخوره. ماکادمیا خودش چیه؟ ماکادمیا داریم، ماکادمیا داریم، بیاریم بهشون نشون بده. چرا واسه ما نمیاری بخوریم؟ شما 1 میلیارد و نیم ارزی؟ میخنده نگاه کن. دستمو گاز نمیگیره؟ نه بگی باره گاز نمیگیره. باید رفیق شو. با پوست میخوره آقا. آره. خروجیش اذیت نمیشه. پسته است، پسته رفسنجان. کیلو 850 تومن خام. آجیل نمیذاریم تو پلاستیک هم اونجاست. بعد تقریبا 70% پسته رو میره این. نوش جونش. خدا اینا آره. من پسته رو یه دونه‌شو حروم کنم بابام با من دعوامو میگه نوش جونش. بودم حروم کرد. حالا بذار ماکائو بیاره. آره. تو رو خداش ما زمان نکشیم. از به تعداد میذارم زمان نکشیم. جانم بابا جان بخور. از عمو حامد بگیر. عمو حامد این سینه مرغ هم میخوره. بیا. پروتئینه واسش. گوشینا هم میخوره؟ آره. خب نمی چند سال گوش نخوردیم. دو ساعتی سوسیس می‌ریزیم دیگه. آخ گوش گرفت. زیبایی بی‌نظیرش. من دوست دارم بیاد رو دستم ببینم میتونم این کارو بکنم. شما یه کات بدی. مچ آی بگیر جون مادر بگیر. بگیر کن. آجی کن جونت. انگار به ناموسم سگ کاسیه. حامد چند دقیقه صبر کن الان کبود میشه. نه ازن نزنده. چیه؟ حامد دستامو نگاه کن. آشقا ماکائو رو دیر آوردیم گاز گرفت. ماکادمیا بیار بالا. دستی بیار بالا. کیلو 2 میلیون. 50 تومنش خورد میخنده خودشم. مال کفتر میایم یک دانه دختر میایم. مال کفتر میایم یک دانه دختر میایم. حامد دوستم تا سنشه بازی نشه. بیا بابا بیا بگیر بابا رو. دلم هم نمیاد دستم بیارم سمت صورتت یه دفعه. آره بابا میخنده نگاه کن. 3 تا خوردیم 3 تا. یه سوال فنی تخصصی، گرونترین توتی حال حاضر مجموعت چنده؟ 4 میلیارد و نیم. 4 میلیارد و 500 پول توتیه؟ بله.
واقعا؟ بله. اسمش چیه؟ کاکاتو پال. میگن از نسل اژدها. نسل دایناسوراست. نسل فسیل زنده است. بهش میگن فسیل زنده. 4 میلیارد و 500 بله. تومان. باورش واقعا سخته یه پرنده 4 میلیارد و 500 پولش باشه. مساویه با تقریبا یه CD20. بله. چه ناز این تغییر جهت. رنگ بندی رو ببین. جانم بابا. میشه بریم اون 4 میلیارد و 500 رو ببینیم؟ بله. میشه واقعا؟ بله. میگن رنگش سیاهه نه؟ خاکستری. دکمه دادی. من نمیام. بله. چیش کرد؟ شما برو مورد نگاه. عنایت هم قرار. آره. قلم شده قشنگ اشکال نداره. چه شو؟ سلام خسته نباشید. سلام خسته نباشید. یه مریض داریم خورده زمین، میدونم خورده زمین پاش در رفته، بعد جور در رفته. ما داوود از زانو حالا اونو چه می؟ حالا اشکال نداره انشالله که چیزی نیست نگران. بیا بلند شو. آره. نه بیا نه بیا بذارش همینجا بیا بذارش. آقا عرض سلام و ادب و احترام داریم خدمت بینندگان عزیز و ارجمند. خیلی مخلصم. میگم از صبح عروسی اولمون نیست، این دومین اتفاق بود واسه ما و اینکه مرسی آقا حساب. بفرمایید. و اینکه آقا ما رو دعا کنید، ما شما رو میخندونیم. این اتفاقا خیلی داستان داریم ما. نه استرس و نگاه تو نبودی بودی میخندی. چیزی نگو نموخوام صدا تو بشنم. آقا خیلی دوستتون دارم. لایک سابسکرایب بابا. این تخمه رو واسه فوتبال گرفتی ولی باختی. توتیا برای توتیا میاد تو خود توتی فقط تخمه بیارید. بیا ولش کن. بیا موز بخور ویتامین م داره. ویتامین م داره بزن. یه دونه ویتامین خ بهش بده. ان شاءالله که چیزی نیست ولی دعا کنید ما رو ان شاءالله که سومیشو خدا به خیر کنه صدقه میندازیم. سومی دیگه مرتضی یا توی یا من؟ ان شاءالله که هیچ کدوم نباشی. میشه بابا به سومیشو خود در. آقا من احساس می‌کنم امروز ما رو چش زدن. ما یه تخم مرغ آوردیم ببینیم چش کی شور بوده. با اجازه آقا ناراحت نشید رو هر کیش. آقا همه با هم بگید. سالار پر حامد پر بگید دیگه آقا. فرنوش پر مرسی که میگید. من همه دارم میگم. آیسا پر میرزا این میرزا چشمون زده بود. اون میرزا رو کباب کن بخوریم. کار میرزا بود. ریخ نمیدونم. کار میرزا بود. چشات آکا و اسکارلت از اینجا پرواز کرد رفت تو اون اتاق سالار وایساده بود. رفت رو شونه سالار یه جا خالی داد، رفت رو قفس، از قفس برگشت رو امین. من از اینجا کاملا داشتم مشترک به قضیه نگاه میکردم. امین یه دفعه عقبی رفت که نیاد رو صورتش که پاش پیچ خورد. حاج آقا حاج خانوم مادرشون واقعا چه دلی داشت، زانوش اومده بود قشنگ اینجا، خدای من شاهده. اومد گفت چی نیست بعد برگشت گفت پاش در رفت. خب حالا یه چیز جالب بگم. به آقا احسان گفتی بیا پای گل پسرت اینجوری شده، تو داداش اینجوری میگه توتی فلان از محتویات فلان میگه آقا خدا رو شکر حالا چیزی نیست ولی زنگ زدیم اورژانس دیگه، اورژانس بیاد و چشمون زدن آقا. عذاب بلا بوده. چیه تو رو چش زدن؟ راست میگه دیگه. بعضی هم غذاشن چش میخورن آقا. دیدی که میرزا چشمون درد داری؟ آره. درد داره فردا مرسر رو میپیچونی؟ داره پیچیده. آره. ما یه ماه مونده به عید دیگه کلا تعطیل میکردیم بچه‌ها تا دقیقه. شما تا آزمون باشیم. آزمون ریاضی. آزمون توتی شناسی دارن اینا. اینا که بابا اصلا مدرسه نمیرن کلا تعطیلن دیگه. تئوریه بیشتر عملیه برای شما. چجوری با توتی برخورد اورژانس اومد؟ امیر حسین جان درساتو خوب بخون خب. کثیف شده بود ببخش.
و اینم چه شبیه سالا دوست داری؟ الگو ها هر جا میریم درس عبرت چی بهش میگن آینه عبرته. نه برای چی پسر به این خوبی آقا یه دونه است آقا. پورجانس اومد زانوش قوزکش اومد اینجا پاشو صاف کردیم افتاد سر جاش. پاتو میتونی الان خم کنی؟ خیلی درد خم کن تا جایی که میتونی. بچه‌ها یه لحظه خیلی درد. کجا افتاد؟ همین رو زمین سر. خورد رو زمین؟ نه اول چیز شد داد خوردم. کج شد اومد. قبل اینجوری نشد. نه پات نشد. دست بیار. چرا میلرزی؟ من کلا بدنم نمیاد. یه ذره میترسم. بندری آقا حامد میگم یه قیمت‌های باور نکردنی شنیدیم که الان تو بورس ماشینا این قیمت‌ها نیستش. یه نظری دارم از مردم میخوام ببینم واقعا اگه پولشو داشته باشن پول میدم به توتی 4 میلیارد و 500. نه من نمیدم. حیوان بازی عشق و علاقه میخواد. یعنی عشقشو داشته باشی 4 تومن که سهله 40 تومنم ارزش داره واسه عشقت هزینه کنی. به نظر من کسی که عشقشو داشته باشه هزینه میکنه و ما هم تو خونه دارم. من کاسکو دارم تو خونه البته بابا اینا دارن و اینکه کسی که گاز بگیره برای چی باید هزینه کنی؟ من صاحبش نیستم. این الان مثلا با احسان داره عشق میکنه. ما صاحب پسر صاحبش اونجا گرفته نگاه داره لنگو لنگو من دفاع به نظر من باید هم عشقشو داشته باشی ولی هم علمشو نه. بله بابا. الان قیمت این چنده؟ 4 تومن. نه این 1 میلیارد و نیم. مالشو دوست داره بفروشه 4 میلیارد. با دلار الان میگه. آره واقعا. چقدر اینا از نزدیک خوشگله. خیلی خوشگله ولی اخلاق سگم. اخلاق سگی داره. اخلاق صفر، انضباط صفر. اخلاق مهم نیست. قیافه مهم. بعضی هستن که هم قیافه داشته باشی هم اخلاق. تو زندگی مشترک حامد یارو دنبال پارتنر خوشگل میگرده. آقا اخلاق مهمه. پیج آقا احسانم بگیم. احسان پیج چیه؟ قلمرو حیوانات سرچ بکنن توی گوگل میتونن ما رو پیدا بکنن یا به اسم احسان مالکپور یا سمیه ابراهیمی یا قلمرو حیوانات اینو سرچ بکنن توی گوگل میتونن پیدا کم بکنن. اسمم هست. آره دیگه. واقعا به نظرم کامل ترین مجموعه‌ای که من تا حالا دیدم از هر مدل توتی اینجا دارن. خود آفریقا انقدر نداره جنگل آمازون که غذاشون چی بود میخورد الان؟ ماکادمیا و پاپایا ما بهشون میدیم. پسته هم میخورد آره؟ بله. ما عیدا پسته نمیذاریم سر سفره خودمون. ماکادمیا درسته؟ ماکادمیا. برو ما ماکارانی هم نمیشه. کم منو گاز نگردی وایس سر جات بابا. خیلی مخلصم. دوستتون دارم. مرسی که تا این لحظه ما رو نگاه کردید.